تات بیرو برای شما درست داده شد همراه 12 کلیته. امروز تات بیروی خود شما کار میکنیم. خدا کنه از تات بیروی هم معلومات کافی و استفاده درست بتونیم. تات بیروی یک تات سمبولان می باشد، یعنی 7 سر گرفته میشه. 1 2 3 4 5 6 7 سارگم پدنی 7 سر میشه سمبولان. ویدی از این تات پی سمویدی و سا وقت از این آزاده، یعنی هر وقت میتونیم این را بخوانیم و شروع کنیم. آروی از ایران از سا را گ م پ د نی سا سا امروی سا نی د پ م گ را سا. فقط دو پرده سیاه میخوره دیگه، پرده کاملا سفید. خود هرمونیه دارای هر سبتک دارای 12 پرده سیاه و سفید که اینه وز کومولاتیوار داره و خیر به جلسه‌های بعدی برای شما کومولاتیوار را تشریح می‌کنه بهتر. فعلا آروی و امروی راگ بیروی برای شما تات بیروی کار. سا آروی سا قبلی که در راگ بیرون داد میتونیم دیستا بروی از این تات هم شما مکش و تمرین کنید. پلیته اول در راگ بیرون ma pada ni da pa ma pada ni sa ni da pa pada ni sa ni da pa ma pada ni da pa ma ga ma pada pa ma ga re ga ma pa ma ga re sa re ga ma ga re sa sa re ga ma ga re sa re ga ma pa ma ga re ga ma pada pa ma ga ma pada ni da pa ma pada ni sa ni da pa pada ni sa ni da pa ma pada ni da pa ma ga ma pada pa ma ga re ga ma pa ma ga re sa re ga ma ga re sa. چیزایی که علاقمندی با آوازخونی هم دارم میتونم همزمان خود ازی پلیتا آواز خورم بکشم همون شکلی که نکشیدم. ولی کسایی که باز نمیخوام خوانندگی کنم و یک نوازندگی دوست دارم یاد بگیرم میتونم این شکل که کار میکنم بدون آواز کار کنم.